با مامانم توی راه بودیم. پشت ترافیک مونده بودیم که یه لحظه نگام افتاد به اون ماشینایی که کنار جاده وایساده بودن. یه پسر جوون یه سینی دستش بود پر از لیوانای آبزرشک خونگی. دلم یه لحظه لرزید. وحید عاشق آبزرشکه. همیشه وقتی با هم میرفتیم بیرون اگه چشمش به آبزرشک میافتاد یه طوری ذوق میکرد که انگار بچه شده. برگشتم به مامانم گفتم نگه می‌داری یه لیوان برای وحید بگیرم؟ خوشحال میشه. مامان یه نگاه به من کرد و لبخند زد. گفت عشق چیه که آدمو هر لحظه به فکرش میندازه؟ آره بگیر براش. ایستادیم. گرفتم. اصلا توی ذهنم یه صحنه ساخته بودم. شب میرم جلوش، لیوانو دستش میدم، میگم عشقم امروز یادت افتادم، دیدم هوسشو کردی گرفتم برات. اونم میخنده میگه قربونت برم. بعد یکم میخوره و میگه همیشه به فکرمی. الهی من فدای این دل نازکت بشم. خلاصه تصورشو مثل فیلم توی ذهنم ساختم. تدوینم زدم. فقط مونده بود پخش زندهش. شب شد. قبل شام لیوانو از یخچال در آوردم. کمی آب روش ریختم که از اون سردی یخچال در بیاد. یه نی خوشگلم گذاشتم توش. مثل دختر بچه‌ای که نقاشیشو برده نشونه مامانش بده بردم سمتش. لبخند زدم و گفتم عشقم امروز چشمم افتاد به آبزرشک، یادت افتادم. گفتم بگیرم شاید دلت بخواد. ببین خوش رنگه. گوشیش توی دستش بود. سرشو نیاورد بالا. فقط گفت بذارش اونجا بعد میام میخورم مرسی. تو همون لحظه یه چیزی توی دلم شکست. یه صدای ریز، بی صدا ولی عمیق. نه به خاطر اینکه نخوردش، نه، ولی خب یه مرسی، یه لبخند، یه نگاه، یه کم تست کردن، حتی اگه خوشش نمی اومد فقط یه ذره توجه، یه کم دلگرمی، همون کافیه گاهی واسه زن. چون من با تمام ذوق گرفته بودم براش. رفتم بشقاب شام آوردم. نشستیم سر میز. اون خورد غذاشو اما من نه. آبزرشک همونقدر سرد بود اما دل من از اون سردتر شده بود. حتی یه قاشق از غذا نخوردم. فقط نگاش میکردم و فکر میکردم چطور یه مرد با همین بی‌تفاوتی کوچیک میتونه زنی رو آروم آروم پیر کنه. مامانم یه بار بهم گفت اگه یه روز خواستی ازدواج کنی با مردی ازدواج کن که بی‌ذوق و بی‌احساس نباشه. چون اینجور مردها با بیخیالیاشون زن رو بی صدا میشکنن. اون شب جمله مامانم اومد تو ذهنم. الان که دارم اینو می نویسم نه دلخورم نه ناراحت، نه، فقط فهمیدم دل با بی تفاوتی نمیشکنه، خاموش میشه. یه لیوان آبزرشک، یه لبخند، یه مرسی، همین چیزای کوچیک اگه دیده نشن یه روزی همون دل بزرگ دیگه نمیتپه. آدما یه شبه نمیرن. وقتی بی صدا دور میشن که بارها بی صدا نادیده گرفته شدن. بی تفاوتی و بی توجهی قاتل رابطه است.